لحظه تفریح. در همه پولیس های میهن من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیس های میهن من خنده می کورند مردم، خنده می کورند خنده. لحظه تفریح. حجب و متایبه، طنز و لطفای نمکین و تند و ذوق، بخش شوخی و خوشگویی از خانه ایجاد شاعری شیرین کلام اشور سفر در لحظه تفریح از رادیوی فرهنگ با هنرمند خلقی تاجیکستان نصرالدین نوریدین. شما تشویش نکشید. اشور سفر با دوشنبه اومده در کوچه نادر شنبه‌زاده رو میخورد. اشور میگوید شنبه‌زاده، من یک پسر دارم، مخلص اشدی شماست، حجمنگار دوست داشته شمایید. قریب نصف اشعار هجویتان را از یاد می‌دارد و بسیار آرزو دارد که شما را یک بار بیند. این طور که باشد معلم، میگوید اشور سفر، رفت خانه‌تان که ما را ببیند. نه زود رد میکنند شنبه‌زاده، شما تشویش نکشید، من خودم یگان روز او را گرفته کلاه میبرم، همونجا یکدیگر را میبینید. لحظه تفریح. در همه پولیس های میهن من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیس های میهن من خنده می کورند مردم، خنده می کورند خنده. لحظه تفریح. حجب و متایبه، طنز و لطفای نمکین و تند و ذوق، بخش شوخی و خوشگویی از خانه ایجاد شاعری شیرین کلام اشور سفر در لحظه تفریح از رادیوی فرهنگ با هنرمند خلقی تاجیکستان نصرالدین نوریدین. لحظه تفریح. در تهیه بخش سهم گذاشتند کارگردان عبدالمومن رحمتاللهیف، محرر لطفیه قربانова.